شما مبتلا به دیابت هستین. بسیاری از افراد زمانی که با این جمله مواجه میشن خودشون رو میبازن و تصور میکنن که دنیا به آخر رسید. خودشون رو در افکار منفی محصور میکنن و تزریق انسولین براشون یک کابوس میشه. باید توجه داشته باشیم که درمان به موقع بیماری دیابت قدم اصلی در پیشگیری از عوارض و کنترل بیماری دیابت و شما پایه اصلی درمان هستید. اما افرادی که تازه مبتلا به دیابت شدن باید آگاهیشون رو در مورد این بیماری افزایش بدن. من میخوام توی این ویدیو به نکاتی اشاره کنم که بهتره تازه دیابتی ها بدونن. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. اولین نکته که بیمار تازه مبتلا به دیابت باید به اون توجه داشته باشه اینه که بیماری دیابت بیماری نیست که درمان بشه و از بین بره. اما اگه به صورت مناسب کنترل بشه از عوارض اون کاسته میشه. بنابراین توجه داشته باشید زمانی که متوجه شدید مبتلا به دیابت هستید فوراً به پزشک مراجعه کنید. چون تحقیقات جهانی نشان داده که درمان زود هنگام و مناسب دیابت شرط اصلی در پیشگیری از عوارض اونه و این در حالی که اگه حتی بهترین روش‌های درمانی به وسیله بهترین متخصصان هم انجام بشه ولی به موقع نباشه تأثیر مطلوبی نخواهد داشت. مورد دومی که خیلی از افراد زمانی که متوجه میشن دیابت گرفتن زانوی غم بغل میکنن و تصور میکنن دنیا به آخر رسید. افسرده میشن و مدام با خودشون افکار منفی مرور میکنن که حالا چطور با این بیماری کنار بیان، نکنه بچه‌شون هم مبتلا بشه، حالا چطوری انسولین تزریق کنن و خیلی چیزای دیگه. شاید بشه تا حدودی با اونها حق داد ولی افسردگی و غم و غصه خوردن دردی رو دوا نمیکنه. شما باید به جای عقب نشینی برای ارتقاء سلامت و کیفیت زندگیتون به فکر مبارزه باشید. در واقع افرادی که مبتلا به دیابت شدن باید روحیه مبارزه طلبی رو در مواجهه با این بیماری در خودشون تقویت کنن. علاوه بر این تزریق انسولین رو اونقدر برای خودتون بزرگ نکن. انسولین هم یکی از روش‌های درمانیه و افرادی که به اون نیاز دارن باید با شجاعت و با دید مثبت از اون استقبال کنن. اگه دید مثبتی به بیماری خودتون داشته باشید درمان بهتر انجام میشه. مورد سومی که بیماری دیابت نیاز به آگاهی داره. شما باید برای شروع درمان برخی استانداردهایی رو که بیمار دیابتی باید از اون مطلع باشن باید بدونید. شاید فکر کنید تنها قند خون در بیماری دیابت اهمیت داره، در صورتی که کنترل چربی خون، فشار خون، قطع سیگار و شیوه زندگی سالم جزء چرخه درمان دیابت. باید بدونید قند خون ناشتایی بیمار دیابتی نباید بالاتر از 130 و قند خون بعد از غذا حداکثر بین 160 تا 180 باشه. تریگلیسیرید بیمار دیابتی باید کمتر از 150 باشه و توجه داشته باشید میزان کلسترول در درمان بیماری ها اهمیت داره. کلسترول بد خون باید کمتر از 70 باشه و کلسترول خوب خون در مردان کمتر از 40 و در زنان کمتر از 50 نباشه. علاوه بر این معدل قند خون شما با شاخص هموگلوبین A1C سنجیده میشه که باید حداکثر 7% باشه. مورد چهارمی که با پزشک خودتون مشورت کنید تا ببینید بهترین روش برای کنترل قند خون، فشار خون و کلسترول خون برای شما چیه و علاوه بر اون با صلاح دید پزشکتون با توجه به شرایط جسمیتون به متخصصان دیگه مثل چشم پزشک برای بررسی وضعیت سلامتیتون مراجعه کنید. مورد پنجمی که داروهاتون رو مطابق دستور پزشک مصرف کنید و توجه کنید هرگز هیچ دارویی رو خودسرانه مصرف نکنید، چون بسیاری از داروها و میزان قند خون تاثیر میذارن. مورد ششم این که اگر به درمان و کنترل بیماری دیابت علاقه دارید باید بدونید پایه اصلی درمان شما هستید. در واقع شرط اصلی درمان دیابت تمایل، آگاهی و مشارکت فرد در درمان. باید آگاهیتون رو در مورد بیماری دیابت بالا ببرید. این آگاهی رو میتونید از انجمن‌های فعال دیابت یا از پزشکتون و یا انشاءالله از کانال بنده دریافت کنید. توجه داشته باشید تنها با مراجعه به پزشک و دریافت دارو بیماری شما درمان نمیشه. دیابت بیماریه که نیاز به اراده قوی داره. سعی کنید خودتون رو برای مبارزه با دیابت توانمند و برای کنترل بیماریتون تلاش کنید. مورد هفتمی که لازم هر 3 ماه یک بار پیش پزشک خودتون برید تا وضعیت جسمانیتون مورد بررسی قرار بگیره. البته در فواصل این 3 ماه به ویژه اگر مبتلا به دیابت نوع 1 بشین و انسولین تزریق کنید باید با دستگاه‌های کنترل قند خون
قند خونتون چک بشه و یا بر حسب ضرورت گاهی لازمه که ماهی یک بار به پزشک مراجعه کنید. مورد هشتم این که رژیم غذایی مناسب یکی از نکاتی است که بیماران دیابتی باید مد نظر داشته باشن. شاید تصور کنید باید رژیم غذایی یکسانی داشته باشید، اما هیچ رژیم استاندارد و یک نواختی برای بیماران دیابتی وجود نداره. افراد مبتلا به دیابت باید توجه کنند از مواد نشاسته‌ای مثل برنج و ماکارونی و نان در حد معینی استفاده کنند. علاوه بر این فیبر و سبزیجات بیشتری در برنامه غذایی خودتون قرار بدین. در مصرف چربی احتیاط کنید و کمتر نمک بخورید. اما منعی در مورد مصرف میوه خاصی وجود نداره. تنها باید حد معینی مصرف کنید. این حد معین نیز بر اساس میزان کالری دریافتی روزانه مشخص میشه که میتونید با مشورت پزشک متخصصتون یا یک متخصص تغذیه برنامه غذایی سالمی رو برای خودتون در نظر بگیرید. مورد نهمی که فعالیت بدنی مناسب یکی از مراحل درمان بیماری دیابته. اگه تا پیش از این اهل ورزش کردن نبودید، سعی کنید یه ورزش مناسب برای خودتون انتخاب کنید و اون رو در برنامه روزانه‌تون قرار بدید. پیش از این گفته میشد که بیماران دیابتی نباید ورزش‌های هوازی انجام بدن، اما بیماران دیابتی معنی برای ورزش ندارند و بهتره از یک متخصص پزشکی ورزشی در این زمینه کمک بخواید. مورد دهم و آخر این که اگر والدین کودکی هستید که مبتلا به دیابت نوع 1 شده، اولین نکته اینه که آگاهیتون رو در مورد انسولین، تزریق و افت قند خون بالا ببرید. باید بدونید تنها نباید از یک نوع انسولین برای کنترل قند فرزند دیابتیتون استفاده کنید، بلکه لازمه از 2 نوع انسولین استفاده بشه. اگر کودکتون دچار اسهال و استفراغ شد، نباید انسولین رو قطع کنید و اگر کودک شما ورزش میکنه، حتما یک میان وعده در کیف اون بذارید.